زمانی در اینجا تا میلیون تن انگشت استخراج می‌کردند و طریق راه آهن به گوشه و کنار قرقیزستان می‌رساندند. در زمان شوروی سولیوکتا از طرف مسکو سرمایه‌گذاری می‌شد. اما با مستقل شدن قرقیزستان نقب از کار ماند و مردم محلی بنابر نداشتن مشغولیت از شهر کوچ بستند. در 10 سال اخیر فعالیت چیل نقب برقرار شد. ساکنان با تدریج به شهر برمیگردند و به منزل نیاز دارند. اما حدود 200 خانه که صاحبانش زمان ترک کرده بودند تا هنوز خالی است. حتی تصور کردن مشکل است که در اینجا آدمان میزیستند. پیش از این خانه ها خوب بودند و مردم در شرایط بهترین زندگی میکردند. بعد سقوط شوروی خانه ها خالی شدند. جهاز خانه ها را آدمان دزدیده بردند و حالا این بنا در شرایط ناگوار قرار دارد. هنگامی که جوانان میخواهند به این خانه های ترک شده مسکون شوند، صاحبان آنها پیدا میشوند. از این خاطر مردم محلی پیشنهاد دارند که به قانونگذاری درباره منزل اصلاحات وارد کنند. آنها میگویند حق صاحب ملکی از آنهایی که خانه هایشان را به صاحب گذاشتند گرفته شود. در عکس حال بیناها کارناشایم خواهند شد. این خانه ها را باید به افراد بدهند که پول دارند. آنها بعد تعمیر می توانند نقل کنان را در این خانه ها مسکون کنند و یا به آموزگاران به اجاره بدهند. هنگامی که نفر میخواهد خانه را به ترتیب درآورد، در حال کسی پیدا می شود که در زمان شوروی صاحب این خانه بوده است و طلب می کند که خانه را خالی کند. این مسئله باید در سطح قانونگذاری حل شود و خانه ها را به نیازمندان بدهند. با گفته غیرنظر قربایف در بینای آنها همگی 2 و یا 3 خانه ساکن دارد. باقی مانده خالی هستند. گذشته از این در بعضی خانه ها جنایتکاران و غارتگران مسکون می شوند و برای ساکنان دائمی خطر ایجاد می کنند. تعداد چنین خانه ها در سولیوکتا تا به 500 عدد می رسد. اگر 200 خانه مالکیت دولتی باشد، 300 تای آن از طرف صاحب ملکان خصوصی کرده شدند. مقامات محلی هنوز درباره تقدیر بعدی این خانه ها تصمیم نگرفتند. حالا ما در رابطه با این خانه ها اطلاع جمع میکنیم. اگر معلوم شود که صاحب خانه آن را ترک کرده رفته است، به نفر این نیازمند میدهیم. این مسئله در بررسی قرار دارد. تعمیر خانه ها را خودمان بر عهده میگیریم و یا به صاحب آینده سپارش میدهیم. در حالی که مقامات شهرداری درباره تقدیر بعدی خانه های بی صاحب مانده به نتیجه نهایی نرسیده است، بیشتری ها به منزل زیست دسترسی ندارند.